دوستان نهایت عزیز السلام علیکم، شما را بسیار خوش آمدید میگم با آشپزخانه نوری علی. نخست از همه از شما دوستای نهایت مهربان سپاس جهان سپاس میکنم که از کامنت های مقبولتان نزدیک ویدیوهای ما را پسند میکنین، سابسکرایب میتین و ایمیل های بسیار مقبول نازنین و دوست داشتنی به من رایی میکنین. جهان تشکر شما. و امروز بازم ما نظر به خواهش دوستای عزیز خود یک نوع کباب به شما پخته میکنم که کباب عبارت از کباب مرغ است که موادی که ما به این کباب مرغ ضرورت دارم عبارت از 5 عدد پای مرغ ما گرفتیم که البته پوستش جدا کردیم. یک قاشق چایخوری زیره کوبیده دارم، یک قاشق چایخوری گشنیز خشک، یک قاشق چایخوری گرم مساله یا چار مساله و نمک حسب ذائقه قدر که خودتان دوست دارین. مرچ سرخ است، البته مرچ تند است که ما خوش دارم در غذای خود استفاده میکنم و یا آپشنال است، اگر شما خوش ندارین استفاده نکنین. همچنین به خاطر رنگی که کباب ما یک رنگ معقول به خود بگیره یک کمکی نیم قاشق کمتر از قاشق چایخوری از رنگ شیرین استفاده میکنم یا فود کلر و همچنین از تندوری مساله که البته مساله چکن است. مازی یک قاشق استفاده میکنم، بازم آپشنال است، اگر دوست ندارین نمیتونین نکنین استفاده، اگر خوش دارین استفاده کنین. همچنین روغن به قدر ضرورت دارم و اینجا ما ماسه گرفتیم. البته ماسه باید به شما بگویم که ماسه قبلا ما یک 10 دقیقه پیشتر در جالیگه انداختیم تا هواش خارج شود، به خاطر که وقتی که ماست همراه هواش مارینیت میکنیم چکن ما را بسیار اوگین میسازه، یعنی خوب توست نمیشه، از خاطر باید که هوای ماست کشیده شود. و دیگه اینجا ما بعضی از ترکاری ها را دارم که ترکاری ها را در بغل مرغ میمانم تا یم پخته شود و مقبول ماله میشه. از این جمله ما دارم زردک است، یم است، کچالوس، پیاز است و سالری است و لیمو است که البته ما اول لیمو را اینجا کشیدیم و همچنان سیر تازه و زنجفیل تازه دارم که یارم هم میگیره در دور بر مرغ خود میمانم. و پیش از اینکه ما مرغ اخته کنم باید ما به شما بگویم که مرغ خود باید ما خاش کنیم که اما موادی که مارینیت میکنیم باید داخل گوشت مرغ داخل شود. دوستان محترم باید ما بگویم که ما داش ما قبلا روشن کردیم، یعنی به درجه 400 ماندیمش که خوب داغ شود تا مرغ به خوبی و به درستی پخته شود. اینال ما مرغ خود تقریبا ما 2 رقم اخته میکنم. اولی که امی آب لیمو که دارم در بین زی مندازم در بین کاسه، یک نیم قاشق چایخوری پودر مرچ تند دارم در مندازم و نمک به قدر ضرورت و این را میکس میکنم. به این شکل ما این را میکس کردم و اینال ما امی مرغ خود اول با همراه امی آب لیمو مرچ و نمک خوب مخلوطش میکنم و این را میمانم تقریبا به مدت 10 دقیقه تا که خود امی مرچ و لیمو و نمک با خود جذب کنه و بعد از اون ما دیگه مواد خود جور میکنم و این را اخته میکنم. و کوشش کنین که امی مواد که اینجا ما جور کردیم یا می آب لیمو و مرچ و نمک خوب داخل از امی قسمت های گوشت که ما قاش کردیم در بین از امی داخل شود. نال ما ایره تقریبا به مدت 10 دقیقه میمانم و میخوایم در اینجا دیگه مساله دیگه خود جور کنم به خاطر مارینیت کردن یا اخته کردن امی مرغ. دوستای عزیز میخوایم که مواد اخته کردن مرغ بر شما نشان بدم. اول امی ماست که ما داشتم تقریبا اینقدر آبش بخارج شده و ماست مثل چکه وارد شده در بین ازی میندازم و سیر و همراه زنجفیل تازه را که من از ماشین کشیدم به اندازه 1 قاشق تامپوری است در بین ازی اضافه میکنم. البته بگویم که سیر و زنجفیل تازه جزء مهم اخته کردن امی مساله چکن است.
اینال بازم از این مرچ خشک خود که دارم یک کمک یعنی نیم قاشق چای خوری اضافه میکنم. بازم میگم اگر دوست ندارین خوش ندارین نمیتونین خورده صرف نظر کنین ازش. و این است چارد مساله یا گرم مساله. و این از گشنیز خشک، البته همگیش به مقدار یک قاشق چای خوری است. و این از زیره کوبیده، البته زیره کوبیده بسیار یک مزه خوش و یک مزه خوب و یک بوی خوش برای کباب ما و شما میده. و نمک کم اندازم به خاطر که ما در اخته کردن قسمت اولش هم نمک انداخته بودم، از او خاطر بسیار به مقدار کم نمک اضافه میکنم. و از تندوری مساله یه هم گفتم آپشنال است، خوش ندارین اضافه نکنین. اگه میخواین که رنگ کبابتون بسیار خوبش بیایه از این مساله اضافه کنین. و داخل از فود کلر یا رنگ شیرین استفاده میکنم بسیار کم، تقریبا نیم قاشق چای خوری. و داخل روغنی که دارم تقریبا در حدود 3 قاشق دامپوری روغن باید سر زیر بندازم و تمام این مساله را به هم مکس میکنم. و ایت یک شکل یا یک مساله مقبول ازش تیار شد. دوستان عزیز 10 دقیقه پوره شد بعد از اینکه من این همراه مرچ و آب لیمو و نمک اخته کردم. حال مواد دیگه که من اینجا ساختم و به شما نشان دادم، حال من همین مرغا را همراه اخته میکنم و تقریبا مدت نیم ساعت یا 45 دقیقه را میمانم که تا خوب مواد به خود جذب کنه و بعد از او داش میمانم و پختش میکنم. دوست عزیز اینا مرا به دبین مواد اخته کردم، نالی را میمانم و بعد از او به شما نشان میدم که چطور پختش میکنم. نال مرغای اخته شده را بر روی جالی میچینم و شما ببینید که من چی میکنم. البته ضرورت نداریم که کلی از این مواد در سر از یا بندازیم یا در لابلاش بانیم، به خاطر که این خودش اخته شده دیگه ضرورت به مواد اضافی نداره. مگم همین مواد اضافه که ما اینجا داریم اینجا مانده باقی میره تمام نمی ترکاریایی که دارم امروزی مکس میکنم که خوب مرچ مساله رو به خود بگیره. موادی که بارد از کچالو، زردک، سالاری، یم اینا را من همگیش در داخل از این مواد باقی مانده خود اخته میکنم. کل از این را دور بر امی تری یا پرنوسی که دارم میچینم و داخل داشتهش میکنم. دوستان عزیز این بود مرغ و ترکاری های همگیش که ما اخته کردیم. آماده عزیز که در داخل داش بانم. مگر پیش از اینکه من در داخل داش بانم باید برای تقریبا یک 15 دقیقه ممرای آلومینیوم ایره بسته میکنم، به خاطر که می ترکاری های ما که ذره سخت است، یم و کچالو باید خوب صحیح خود نرم کنه. مرغ ما در داخل داش ماندم، البته در قسمت پایین داش یعنی در جالی پایینش ماندیم و داش ما بسیار داغ است به خاطر که به درجه 400 ما را عیار کردیم. دوستان عزیز مدت تقریبا 15 دقیقه ما مرغ امرای ترکاری داشتم، سرش آلومینیوم گرفتم در داش 15 دقیقه مانده میشه. اینا 15 دقیقه بعد ما را میکشم، امی آلومینیومش از سرش پس میکنم و بازم میره دمی درجه حرارت 400 میمانمش که تا مرغ پخته شود. دوستان عزیز تقریبا مدت نیم ساعت و ما مرغا را در داخل داش ماندم و همگی به این شکل پخته شده و شما میبینید که تمام آبی که از مواد اخته شده برآمده کلش در زیر جالی است و مرغ و ترکاری کل در سر مانده. اینال من اینجا یک تاوه دیگر دارم، میخواهم که همین مرغا را یک کمک دیگه هم سرخ کنم یعنی باربیکیو کنم در سر از این تاوه. من یک کمک روغن چرب میکنم در تاوه، از این برشی را برش میکنم
این مرغا را من میخوایم که یک دقیقه دیگه در سر از این گریل کنم یا در سر از این یک کمک دیگه باربیکیوش کنم. و این ترکاری های باقی مانده را که اینجا تقریبا پخته است، یعنی کدام خام نمانده، مگر بازم به خاطر زیادتر پخته شوم و این داخل داش میمانم. البته به درجه 300 پرابلم نیست به خاطر که تقریبا پخته است. و امیر روغنی که من تقریبا در خود پرمیس انداخته بودم اینه من تقریبا کنم مرغا را. و همچنان بانجارمی که به نظر داشتم یا اینجا میمانم. و پیازا را و لیمو که داشتم لیمو را کمک بالای از این مرغا آب پاش میتم. و کوشش کنید روغنه که در دور بر از گریل است این را در این ترکاری ها و در مرغ بزنید. البته یه آب لیمو روغن یک جایه بسیار مزه‌دارش میسازد. دوستان مهربان، من چکنا را وقتی یا مرغا را وقتی که از داش کشیدم تقریبا مدت یک 15 دقیقه در بین از این گریل کرده میشه که همون بوی باربیکیو رو به خود بگیره و همچنان ترکاری که در بغلش مانده و هم کلش پخته شده. اینال من این را در غوری میکشم و بعد از این به شما نشان میتونم که چه رقم آمده و مزهش چطور است. دوستان عزیز، حال مرغ پخته شد، یعنی که گریل شد. اینال من این را در غوری میکشم و ببینین که به چه شکل آمده. خدا کنه که از ویدیوی من خوشتان بیایه و پخته کنین، همراه دوستایتان، همراه فامیلایتان انجوین کنین و بخورین و لذت ببرین. در قسمت آخر ما گشنیز تازه را کمک خرد کردیم و این برای خاطر گارنیشینگ یا دیزاینش برش بندازم. دوستان عزیز، حالا تست میکنم ببینیم که چه خوب کچالو و یمی که من داشتم همگیش بسیار نرم و مزه‌دار شده. به این شکل کلش پخته شده و شما میتونین که این کباب مرغ امراه نان خشک، ما این نان در خانه پخته کردیم و همچنان امراه بعضی چتنی هایی که شما دارین، البته چتنی رو ما در خانه جور کردیم، میتونین امراه فامیل عزیزتان میل کنین. تشکر از وقت شما، تشکر از همراهی شما. خداحافظتان نوریا.